توی ویدیو قبلی در مورد پنل ها صحبت کردم و اینکه پنل ها گاهی اوقات میتونن خیلی دردسرساز بشن چون که یه قسمتی از فضای مانیتور ما رو میگیرن. اما خب شما اگر که بخواید میتونید پنل ها رو بر اساس نیاز خودتون بچینید. این یادتون باشه که فتوشاپ نرم افزاری هستش که خیلی آدمای مختلفی باهاش کار میکنن. بعضیا برای عکاسی، بعضیا برای طراحی، بعضیا برای طراحی سه‌بعدی، بعضیا برای وب باهاش عکس درست میکنن. خلاصه که هر کسی با این یه سری کار انجام میده و این پنل ها هر کدومش برای یه سری از این آدما به درد بخورن. بنابراین ممکن هستش که شما اون کاری که دارین باهاش انجام میدین به برخی از این پنل ها نیاز داشته باشین، به برخیشون اصلا نیاز نداشته باشین. به همین دلیل میتونین پنل ها رو بر اساس نیاز خودتون بچینین. اونهایی رو که لازم دارین رو باز بکنین، اونهایی که لازم ندارین رو ببندین و اونهایی که میخواین با هم دیگه باشن در یک گروه قرار بدین و مثلا اونها رو جمع بکنین، بازتر بکنین و کارهای شبیه به این. اجازه بدین ببینیم که این پنل ها رو اصلا از کجا باید بیاریم. اولا اینکه لیست کامل پنل های شما توی منوی ویندو قرار داره. در اینجا اگر که شما روش کلیک بکنید تمامی پنل هایی که ممکنه لازم داشته باشین رو در داخل فتوشاپ در اینجا میتونین لیستش رو ببینین. البته در اینجا میتونین روی این مثلث پایین کلیک بکنید و باقی پنل ها رو هم ببینید. خب میبینید که تعداد زیادی پنل در اینجا وجود داره. اما کدومای اونها رو لازم داریم؟ خب بسته به نیازی که دارین میتونید از برخی از اونها استفاده کنید و برخی از اونها رو ببندین. الان اینجا این لیست داره به من نشون میده که کدوم یکی از این پنل ها باز هستن. پنل کالر رو من باز دارم که این پنل هستش. پنل لایبریز رو باز دارم که این پنله و پنل لیرز رو دارم که در اینجاست. خب در اینجا پنل های دیگه ای هم من دارم میبینم که اونها الان در اینجا فعال نیستش. درسته که این پنل ها رو هم من آوردم و در اینجا قرار دادم، اما چون الان به صورت پنل باز نیستن، یعنی محتوای اونها رو من نمیبینم، برای همینم اینجا کنارش تیک نخورده. اگر که مثلا من یک پنلی رو باز کنم مثل این پنل، ببینید الان من پنل هیستوری رو باز کردم و اگر دوباره برم توی منوی ویندو میتونم ببینم که کنار هیستوری هم تیک خورده، یعنی که پنل هیستوری هم باز هستش. پنل هایی که در اینجا داریم میبینیم بعضیشون در گروه های مختلفی با همدیگه قرار گرفتن. مثلا در اینجا 3 تا پنل در یک گروه قرار دارن: پنل لیرز، پنل چنلز که این هستش، من روش کلیک میکنم، و پنل پس. به این صورت این 3 تا پنل در یک گروه قرار گرفتن و پنل لایبریز ادجاستمنت که این هست و این 2 تا پنل هم در یک گروه با هم قرار گرفتن و پنل کالر و سواچز هم با هم دیگه توی یک گروه قرار گرفتن. این 2 تا چون رنگن، مربوط به رنگ، معمولاً با همن. خب پس بنابراین ما متوجه میشیم که ما میتونیم پنل ها رو در داخل گروه بندی های مختلف داشته باشیم. اگر که من بخوام یک پنلی رو از این گروه ببرم در داخل این گروه قرار بدم، کاری که باید بکنم این هستش که روی این برگه کلیک بکنم، بکشم و بیارم در داخل این گروه. وقتی که یک خط آبی رنگ پررنگ دور تا دور اون گروه معلوم شد، در اینجا این رو رها بکنم به این شکل تا این پنل هم در داخل این گروه قرار بگیره. الان این 3 تا پنل هر 3 تا با هم دیگه در داخل یک گروه هن. گاهی اوقات هم میتونیم اینها رو با هم دیگه جابجا بکنیم. مثلا من میتونم این پنل لایبریز رو بکشم بیارم در اولین موقعیت، یعنی در اینجا، و رها بکنم. میبینید که الان این پنل اومدش در موقعیت اول قرار گرفتش. به همین شکل شما میتونید پنل های دیگر رو هم جابجا بکنید. اما پنل هایی که تنها هستن رو شما میتونید از گروه پنل ها جدا بکنید. مثلا این یا این پنل فرق نمیکنه. میتونید این پنل رو جدا بکنم و بیارم تبدیل به یک پنل آزاد میشه. وقتی تبدیل به یک پنل آزاد میشه، یک علامت ضرب درم در اینجا ظاهر میشه که من میتونم پنل رو باهاش ببندم. همچنین میتونم گروه های جدید بسازم. مثلا من میتونم این پنل رو با این یکی ترکیب بکنم به این صورت. البته این رو باید بیارم و دقیقاً در کنار این قرار بدم به این شکل. این پنل ها الان با همدیگه یک گروه شدن. اگر من بخوام که پنل ها در زیر همدیگه قرار بگیرن چه کار باید بکنم؟ همونطور که الان دیدین این پنل رو باید بکشیم. دقت داشته باشین این دفعه وقتی که من میارم اون رو در زیر این پنل قرار میدم، یک خط تیره رنگ در پایین پنل ظاهر میشه، یک آبی تیره در پایین پنل ظاهر میشه. این نشون میده که دارم این پنل رو در زیر این یکی قرار میدم. به این شکل من میتونم پنل لایبریز رو هم بیارم و در زیر این 2 تا قرار بدم
و بعد الان من 3 تا گروه مختلف دارم که هر کدومشون میتونن چند تا پنل داشته باشن. مثلا این رو بیارم در اینجا بذارم، این یکی رو بیارم در اینجا بذارم، این یکی پنل رو نویگیتور رو بیارم بذارم کنار هیستوری، بعد هیستوری رو بیارم بذارم تو موقعیت 2، نویگیتور موقعیت 1 باشه. بعد همه این گروه ها رو من میتونم اینطوری با هم دیگه جابجا بکنم. این گروه ها رو هم میتونم جدا بکنم، یعنی اگر که من روی این نوار بالا کلیک بکنم و بکشم، این گروه ها از این بغل فتوشاپ جدا میشه و یک علامت ضرب در اینجا ظاهر میشه که اگر من کلیک بکنم کل اون گروه ها رو با هم دیگه میبنده. حالا میتونم برم این گروه هایی که در اینجا دارم همه رو با هم دیگه روی این پنجره، روی این نوار بالای پنجره کلیک بکنم، بکشم بیارم و در کنار فتوشاپ وقتی که این نوار آبی رنگ ظاهر شد رها بکنم. بلافاصله میبینی که پنل های مورد نظر من در اینجا چیده شدن. اگر الان من وارد منوی ویندو بشم، میتونم ببینم که پنل کالر، لایبریز و نویگیتور فعال هستن که همین 3 تاست: کالر، لایبریز و نویگیتور. حالا اگر که من بخوام میتونم کالر رو بیارم در موقعیت اول قرار بدم، هیستوری رو بیارم در موقعیت اول و هیستوری رو روشن بکنم و این هیستوری و کالر و لایبریز فعال بشن. خب الان که این پنل ها رو من چیدم، اینها دیگه جزئی از فضای کاری من هستش که در واقع به سلیقه خودم چیده شده و فقط من اون زمانهایی که لازم دارم میتونم از پنل های مورد نیازم استفاده بکنم. دیگه لازم نیستش که با پنل های زیادی اینجا رو شلوغش بکنیم. بنابراین محیط کاری الان همون محیط کاری دل بخواه من هستش.